بریم سراغ مجید. فقط دوستان کوتاه دیگه 2 ساعت و 56 دقیقه. نه من حاضرم چون مجید اومده بالا بخوام با امیرم احتمالاً ممکنه بخوام بیاریم بالا برای اینکه احتمالاً مجید میخواد درباره مجاهدین خلق صحبت کنه. این الان بابا قرارت فکر کنم ممکنه طولانی بشه. اگه خسته شدی میتونی بری، من میمونم اگه خواست باشه. ولی خب باشه حالا مگه چیز پیش اومد میرم و میام. نمیدونم تلفنم چون تو نه من سلام عرض میکنم. سلام مجید جان، همتون خیلی خوشحال شدم. من چهره بابک رو دیدم. ببخشید بابک، بگو. با هم صحبت نکنیم، من نمیشنوم. بفرمایید مجید. خیلی خوشحال شدم چند دقیقه برم که بخوام تلفنامو جواب بدم و دوباره برگردم. اول بفهمم مجید جان، خیلی خوشحال شدم. میگم خوشحال شدم چهرهت رو دیدم با اون عکس کارتونی که میذاری، خیلی شبیه مثل اینکه اصلا مخصوصا اونو چیز کردی. خیلی خوشحال شدم. خودم درست کرده بودم به خاطر هم شبیه. آره قشنگ بود. فکر میکردم حدثم این بود که شاید شبیه خودش باشه. خیلی خیلی خوشحالم. اگه میشه بریم سراغ اصل مطلب. آره اصل مطلب که اینقدر موضوعات مختلف، مثلا یا اون میره کجاش بود چی و الان بگی، ولی یکیش اون فدرالیسم بود که اون بهمون گفتش. من نمیدونم اصلا داستان وقتی صحبت این فدرالیسم میشه یا حالا جدایی خواه، بیشتر میرن سراغ همین زبان. مثلا میگم ما زبان اونو چرا نمیتونیم؟ آخه وقتی شما داری الان میگی که یه حکومت سکولار دموکرات باشه یا حالا سوسیال دموکرات باشه، خب یعنی همین چیزا رو باید درست کنه دیگه. یعنی هر منطقه بتونن زبان خودشون هم داشته باشن. ما که اینجا تو سوئدیم، وقتی اومدیم با بچه هامو همه کلاس فارسی هم دارن، ولی نمیتونیم بذاریم که فقط فارسی بخونن. این اصلا چیز درستی نیست. مثلا تو مالمو عربا برای خودشون مدرسه دارن اصلا. آخه مجید مشکلشون این نیست. ببین این که مثلا بقیه مثلا این کسایی که دارن فارسی میخونن، آموزش پرورش همین چیز داره به فارسی درس میده، این که بتونن کلاس مثلا کردی یا عربی یا ترکی یا زبونه دیگه داشته باشن، اینو کسی با این اختلاف نظر نداره. یعنی این که مثلا شونه اصلا. نه آره، ولی موضوع بحث این نیست اصلا مجید جان. هیچ کسی نمیاد بگه که مثلا بچه های کردی حق ندارن اصلا کردی یاد بگیرن. کسی اصلا کسی منطقی مثلا جلوی این وای نساده. خب موضوع بحث این نیست که آیا بتونن کردی یاد بگیرن یا نگیرن. موضوع بحثی که چیزی که میخوان و موضوع بحث اینه که آیا اصلا همه چی رو به کردی یاد بگیرن یا نگیرن. این نظرم چیه؟ اینه که اختلاف نظر روش وجود داره. متوجه. مثلا منم همین رو میخوام بگم. خب یعنی اینی که مثلا ما بگیم مثلا ریاضی و علوم و اینا رو به فارسی یاد بگیرن و بتونن بعدم کلاس کردی هم بردارن، این که بتونن کلاس کردی هم بردارن، هیچکی نمیگه نباید بتونه. اینا میگن که ما میخوایم که بتونیم ریاضی و علوم و بقیه درس‌ها رو هم اونا رو به کردی یاد بگیریم. اینه که اختلاف نظر وجود داره. نظر من متوجه این هستم و من دارم همین همه حرفای تو رو دارم میخوام بزنم. میگم که خب دلیلی نداره. اینا فقط گیر دادن به اینکه ما چون نمیتونیم زبان خودمون رو داشته باشیم، به قول تو فیزیکمون هم عربی بخونیم یا فیزیکمون هم کردی بخونیم ترکی بخونیم، پس ما میخوایم که اصلا اینجوری نیستش. چرا باید اینجوری باشه؟ چرا ما اصلا باید چرخ رو دوباره بریم اختراع کنیم؟ چیزی که همه دنیا، ما همش دنبال اینیم که یه چیز جدید واسه خودمون یک برداریم بیاریم. خب همه دنیا یه تجربیاتی دارن، از اون میتونیم استفاده کنیم برای کشور خودمون با اون وضعیتش، با فرهنگی که داره، اونو بچرخونیم. حالا ما چرا باید بریم اول یه فدرالیسم بیاریم، زبانو عوض کنیم، زبانی که این همه زحمت کشیده؟ یعنی ما افتخارمون اینه که ما عرب نشدیم، زبانمون عربی نشد، ما تونستیم اینو نگه داشتیم و هویت خودمون رو توی اون منطقه با همون زبانمون تونستیم نگه داریم. حالا ما بیایم اینو خرابش کنیم؟ من به خاطر هویت و افتخار و اینا نمیگم فارسی رو باید افتخار نیست، ولی هویت ما نگه داشته شده با زبان فارسی. ما چرا میگیم فردوسی رو قبول داریم؟ چرا فردوسی ها اینقدر ارزش براش قائلیم؟ به خاطر اینکه زبان رو نگه داشت. این همبستگی این منطقه رو یک چارچوبی به عنوان ایران اونجا هستش و زبان خودشو داره. ترکیه هم زبان خودشو داره، بهش هم افتخار میکنه و اون همبستگی رو هم نگه داشته.
ما چرا باید اینو خرابش کنیم؟ ببین همبستگی من به خاطر همون کاربرد همبستگیش میگم باید آموزش پرورش همش به فارسی باشه، خب، ولی نه به خاطر افتخار و هویت. اگه موضوع فقط هویت و افتخار بود و هیچ کاربرد دیگه ای نداشت، من میگفتم خب نه چند زبانش بکنین ایرانو اینا چرا نباشه اینطوری. من به خاطر از روز کاربردی فقط دارم میگم که نباید زبان همه ایران فارسی، یعنی به زبان اول زبان آموزش پرورش باید فارسی باشه، به خاطر خود مردم کردی و آذری و بلوچ و اینا، به خاطر چیزهایی که، یعنی به خاطر فرصت‌های که ازشون گرفته میشه اگه فارسی بلد نباشنه، فرصت‌هایی که ازشون گرفته میشه اگه فارسی بلد، فارسی رو خوب بلد نباشن، به خاطر کاربردی که برای خودشون داره، من میگم اینا باید همینش رو به فارسی یاد بگیرن. نه به اینکه میگم نه ما باید هویت ایران رو نگاه داریم، ما به فارس زبان فارسی من افتخار میکنم، نباید کسی اینو خدشه‌دار کنه. نه، من به خاطر فرصتی که خود مردم کرد دست میدن اگه فارسی رو نگیرن، من میگم همه چی آموزش پرورش باید به فارسی باشه. نه، من اون افتخار رو به خاطر چیز تاریخیش میگم، نه الان دیگه، ولی کل تاریخ رو اگه نگاه کنی میبینی متقدر زحمت کشیدن دوباره این فارسی رو نگه دارن، دوباره به ادارات برگردن، عربی شده بود، نمیدونم ترکی شده بود، همه چی بود، ولی به هر حال اینو برگردوندم. این از جزء افتخاراتی که میگم مال تاریخیه. ولی اینی که تو داری میگی کاملا درسته، اصلا زبانهایی که کارایی نداشته باشن در آینده از بین میرن. موضوع زبان، موضوع اینه که من بتونم ازش کار بکشم، یعنی کردستان بتونه مثلا بره اونجا دانشگاه، بیا تو تهران وایسه کار کنه. نمیشه که تو کردی بلد باشی بعد اونجا بری مثلا اونجوری. زبانهای دیگه هم نسبت به خودت اگه فکر میکنی احتیاجه باید بری یاد بگیری. اگه میبینی انگلیسی الان کاربرد جهانی داره باید بری یاد بگیری. ولی ما نمیتونیم کل ایران رو بکنیم کشور زبان انگلیسی الان، به خاطر اینکه انگلیسی تو دنیا مثلا کاربردش بیشتره. نه، ایران اونجوری، ولی وقتی شما میری دانشگاه معلومه که باید زبان انگلیسی، چون تمام کتابای علمی و تمام این چیزا باید اول انگلیسی یاد بگیری. این از این. یکی هم علی خیلی شاکی بود، میخواستم حالا که رفت سر کار، ما هم خب خارج زندگی میکنیم، ولی علی جون چند درصد این آدمایی که شما گفتی الان، چند درصد این مهاجرایی که اومدن این کارهایی که شما میگی میکنن، دزدی میکنن، نمیکنن، کار نمیکنن، نمیدونم میرن خرابکاری میکنن، چند درصد؟ و چند درصد اومدن اینجا آدمایی مثل همه ماها عادی دارن زندگیشون میکنن که هر جای دیگه دنیا بودیم ما همین جوری زندگی میکردیم، برامون فرقی نمیکرد، سعی میکردیم بریم کارمون رو بکنیم، آدمایی باشیم که معمولی دیگه، خانواده داریم یا نداریم حالا فرق نمیکنه، ولی انسانی زندگی کنیم. هر جای دنیا بودیم همینجوری. این همه مهاجر اومده اینجا، تمام این خانه سالمندان زیر دست اونا میگرد، کلی پرستارا خارجی دارن تو بیمارستان کار میکنن. حالا دیگه رشته های بالا که ول کن، دکتر داریم، مهندس داریم، این همه آدم کاردرست، شما عد گیردی به اون یه نقطه ای که مثلا که هر جامعه ای پیدا میشه. مگه سوئدی دوز نداریم، قاتل نداریم، آدم درب و داغون نداریم؟ بله داریم. فقط بگیم این آدم چون مثلا افغانیه الان اومده این کار کرده، البته خب آدمایی که آمن و نمیدونم زیاد اطلاعات آنچنانی ندارم، آره خب اینجوری فکر میکنم، میگن افغانی ها اومدن، یه افغانی حالا بیچاره اومده مثلا این کاری که همه این افغانی ها رو ما میخواییم یه دیار بدون، یا ایرانی ها رو، یا ترک ها. این حرف مجید، این حرفت خیلی مهمه، برای اینکه یه سری کاری مثلا این نژاد ستیزای آلمانی که مثلا من دیدم این کاری که انجام میدن، خب اینی که مثلا میان نشون میدن که مثلا پناهجوهای که از کشورهای خاورمیانه که یا آفریقا که اومدن توی آلمان، مثلا نشون میدن که جرم رفته بالا، خب، و معنیش اینه که پس این پناهجوها باعث جرم بالاتر، جرم مقدار بالا رفتن جرم شده، در صورتی که میری آمار رو نگاه میکنی میبینی که جرم که رفته بالا از پناهجوها مثلا نبوده، یعنی میانگینش بین بقیه هم همون اندازه بوده. یعنی مثلا یعنی این خیلی از آمارهایی که مثلا پناهجو میدن نمیان مقایسه کنن نسبت به بقیه جمعیت، فقط همش هر پناهجویی که مثلا یه جرمی انجام میده تو آلمان
هی میان نگاه میکنن میگن ای یه نگاه یه مثال دیگه یه پناهجو دیگه یه جرم انجام داد یه پناهجو دیگه یه جرم دیگه انجام داد، در صورتی که البته کسایی هم که مثلا اون طرفی هم میگن ای نگاه کن من خود این کسایی آلمانی خودشون هم دارن اینقدر زیاد جرم انجام میدن و تازه بیشتر هم دارن جرم انجام میدن، ولی خب بیشتر دارن جرم انجام میدن خب تعدادشون بیشتره، یعنی ولی کسی که واقعا میاد درست عدد رو نگاه میکنه میاد مقایسه میکنه به نسبت به جمعیت با هم مقایسه میکنه و وقتی که میاد مقایسه میکنن نسبت به جمعیت میبینن خیلی هم با هم فرقی ندارن، یعنی هم اون کسایی که میگن که آلمانیا رو نگاه میکنن که چقدر جرم جنایت انجام میدن هم کسایی که فقط پناهجوها رو نگاه میکنن جفتشون درست نمیدونن چه جوری با اعداد باید اعداد رو باید مقایسه کنن، باید نسبت به جمعیت باید با هم نگاه بکنن. درسته، بعد هم دنبال بهانه دارن میگردن چه اینوری حالا چه اونوری، ولی این حساب قسمت فاشیستای آلمان یا راسیستای آلمان اینا دنبال بهانه فقط دارن میگردن، یعنی اینکه مثلا کار ما رو از ما گرفتن. آقا تو کارکن بودی تو کشور خودت با زبان خودت، بعد یه خارجی بیاد اینجا زبان یاد بگیره فلان بکنه بره دانشگاه یا نره مثلا کارهای دیگه انجام بده، به هر حال زبانش، تو زبان خودت کشور خودت موقعیت خودتو نتونستی، بعد میگی من اومدم کار تو رو گرفتم. حتی اگه به طور میانگین مهاجرت برای یک کشور مفیده، حتی کارهایی که گرفته میشه سود اقتصادی که مهاجرین برای یک کشور میارن باعث تولید کار بیشتر از این که باعث گرفتن کار بشه، رشد اقتصادی باعث بیشتر تولید کار بیشتر میشه، یعنی ما انقدر روی این تحقیق داریم که نشون میده اکثر کشورهای جهان الان مهاجرت درست، یعنی با تنظیم شده که بیان دقیقا نگاه کنن چی لازم دارن، اکثر کشورها الان مهاجرت رو بیشتر بپذیرن به نفع کشوره، یعنی همه این راستگرایان نژاد ستیز کشور مختلف همش میخوان همه رو بترسونن که آی مهاجران اومدن کشورتون رو خراب کردن کاراتون رو گرفتن، اکثر موقع ها به نفع همه مردم اون کشور شده که مهاجران رو قبول کردن. 100% باهات موافقم. بعدن الان شما نگاه کن از اون موقعی که مهاجرت همین سوریه‌ای ها شروع شد اومدن آلمان چرا در رو باز کرد؟ با اینکه کار خیلی انسانی بود، من مرکل رو خیلی دوست دارم به خاطر این کاراش، خیلی دوستش دارم، به نظرم یکی از مهمترین و بهترین سیاستمدارای جهان بود، حالا که داره دیگه تمام میکنه میره، ولی خیلی دوستش دارم. اما اینا احتیاج به نیروی کار داشتن، در رو باز کردن، الان این همه سوریه‌ای اومده، کجا شما میبینی سوریه‌ای کار مثلا ناجور انجام بده؟ حالا کار ندارم به مثلا یکی دو تا دونه شاید انجام بده، ولی اکثر سوریه‌ای ها میبینی خانواده‌ای اومدن کار رو شروع کردن. من که تو این سوئد زندگی میکنم اینجوری دارم میبینم، هرگز ندیدم مثلا یه جایی یه اتفاقی بیفته بگن سوریه‌ای. البته بجردن نمیتونیم بگیم که چون ندیدین نمیشه، یعنی ما باید بر اساس آمار اینا صحبت. نه خب من تلویزیون دارم، مثلا روزنامه ها رو میبینیم، این همه اتفاقات داره میفته اینجا، چیزی که داریم میبینیم اکثریتشون آدم های معمولی بودن مثل همه ما، اومدن مجبور بودن مهاجرت کردن، جنگ چیکار کنیم، شما بچه داری زن داری زیر بمباران، بچه تو بر نمیداری دری بری یه جای ام، حتما این کارو میکنی، بنابراین باید به اینا پناه داده میشه. اینکه شاید توشون داعش باشه شاید مثلا 2% ناخالص باشه، 98% اون نمیتونیم که جلوشونو بگیریم، که به هر حال راشون دادن، به نظرم مثبت هم بود. آلمان هم الان میبینه که همه چیش درسته، اون اتفاقاتی هم که فکر کرد نیفتاد. درسته، اون هم چیزا من خواستم بگم، اون پیش بینی که خیلی‌ها کرده بودن که جرم و جنایت میخوره اصلا آسمون سقفش میفته همه کشور میریزه به هم، اصلا کتاب کلی نوشتن که اروپا داغون شد تموم شد، اکثر اون پیش بینی‌ها اتفاق نیافتاد، ولی خب هر یه جای اتفاق یه جرم و جنایتی انجام بیفته مردمی که میخوان نشون بدن که این کانال ضرر اروپا شده میرن روی اون اخبار تمرکز میکنن و این اخبارا رو با هم جمع میکنن و میگن نگاه کنین اروپا دیگه تمام شد، بدبخت شد، اسلامی شد، در صورتی که نمیان روندا رو به طور نگاه بکنن، فقط میرن میچسبن روی داستانهای خاص به جای اینکه یک تصویر کاملتری از همه چی از با آمار درست با روشهای جمع‌آوری اطلاعات درست به جای اینکه برن اون رو نگاه کنن میرن میچسبن به اخبارهای خاصی که یه سری چیزهای خاصی رو که خودشون دوست دارن. اتفاقا هر کسی میتونه بره به جای اینکه آمار رو نگاه بکنه، هر کسی به اندازه کافی داستان براش وجود داره که بره
جمع آوری کنه که نشون بده که حرف خودش درسته. مثال هر کسی میتونه، مثال یه نفر میتونه بره تمام کسایی که پناهجو هستن و جرم و جنایت انجام دادن، همه این داستانا رو اگه بذاری روی هم جمع کنی یه به یه نفر بگی، اصلا یک داستان وحشتناکی برات میاد. یه نفر هم میتونه بره بهترین پناهجوها رو که مثلا متخصص شدن اومدن بهترین کارا رو دارن مثلا میکنن تو آلمان، میتونه همه این داستانا رو بره جمع بکنه، بعد این داستانا برای یه نفر توضیح بده، اصلا نگاه کنه که انگار همه پناهجوها همشون فرشته. یعنی هر کسی میتونه بره چری پیک بکنه داستانایی که حرف خودش رو توجیه میکنه. برای همین ما باید مراقب باشیم، از عقب ببینیم چجوری درست بررسی کنیم. برای اون کشوری هم که میزبانه، خواهش میکنم الان تموم میکنم میذارم دیگه زیادم شد، ولی اون کشور میزبانم یه مسئولیتی داره وقتی در رو باز میکنه. اینجوری نیستش که مثلا اردن بیاد تو صحرا حالا چادر بزن بعد انتظار داشته باش که یه سری آدم جنگ زده ای که همه چیش هم از دست داده آدم ها همه کارشون درست باشه. چون وقتی واردش میکنی باید سرویس هم بهش بدی دیگه، مدرسه هم بدی، بچهش هم نمیدونم درست بره، درس هم بخونه، زبان هم بتونه یاد بگیره تا بتونه سالم وارد جامعه بشه. اگه این سرویس ها رو ندیم ما چه انتظاری داریم اون وقت که مثلا از توش دزدم در نیاد؟ خب یارو رو کردیم اونجا، پولم که نداره، زبانم که بلد نیست، با جامعه هم که رابطه نداره. میزبانم مهمه، کاری که به نفع خود میزبانه که یک سیستمی درست بکنه که راحت باشه برای همینجوری که الان سوئد و آلمان و اینا هم دارن استفادهشو میبرن دیگه، اینایی که اومدن دارن کار. چیزی که مثلا فرانسه خیلی بد انجام داده و الان داره سعی میکنه درستش بکنه. یعنی متاسفانه فرانسه یه جوری نتونست، مثلا جدا جدا شدن، میدونین اصلا اینجا هم داریم البته محله های اینجوری تو استکهلم یا تو مالمو، ولی خب این خودشون ایزوله کردن، رفتن یه محله هایی رو گرفتن همه عرب. همونجا که میگم الان مدرسه هم عربیه، یعنی مسجد دارن، مدرسه عربی دارن، اصلا از اون منطقه بیرون نمیدن، فروشگاه های خودشون رو دارن، خودشون ولی خواستن. آره، ولی تو ایرانی هم تو همون منطقه زندگی میکردن اوای 30 سال پیش، مثلا 32 سال، ولی همه رفتن دیگه، رفتن یواش یواش کار پیدا کردن، هر کی یه جایی وسط شهر با همه سعودی ها دیگه بر خوردن. ولی عربا دوست ندارن، دوست دارن این خودشون باشه، مثلا اون حجابش دخترش مثلا اینجوری باشه اونجوری باشه، اینا هم هست. البته همه عربا نه، ولی بعضیشون. خب همه که منظورم اون گروهی که اونجا زندگی میکنن اینجوری، بعد دیگه به پلیس سنگ میزنن، به آتش نشان سنگ میزنن، بابا آقا چرا این کارا رو. ایناست که علی میگفت اینجوری هم داریم، اما اکثریت آدمای همین معمولی که دارن زندگی. این محله هایی که جدا هست بقیه، واقعا باعث میشه که هماهنگ نشن با جامعه، این ضررش خیلی زیاده. یعنی دولت هم نمیتونه مجبورشون بکنه که تو با هم نباشن. البته فرانسه داره سعی میکنه که جلوشو بگیره، ولی باید یه روشی پیدا بشه که تبلیغ بشه که مردم هماهنگ بشن با بقیه جامعه، مگر ضررش خیلی زیاد میشه. خیلی، ولی اینا هم کار کردن روش، البته روش کار کردن، الان دارن یه کارهایی میکنن این اتفاقات دیگه نیفته. به هر حال خوشحال شدم، میدونم که خیلی هم طول کشیده تا الان. خسته نباشین بابک جان، دمت گرم، تا دفعه بعدی شب میوتی بابک سلامت باشین مجید عزیز. این من هنوز یاد نگرفتم، همش پام روی این سیم میمونه، میوت میمونم. اشکال نداره. بچه هم توی لایو چت داشتن میگفتن که یک دفعه اشاره کردن قرار بود توی یه برنامه این آربین نظرشون به تو بود که آقا مجید مثل این قرار بود بیاد و خاطراتشو از یه سری آره بابا اگه خواستی دعوت کن آقا یه جوری روش. مجید خیلی خاطرات جالبی داره با تجربهشون با توده و با بقیه، نمیدونم چپیا و اینا، اوایل انقلاب و اینا. اگه خواستین یه موقع بیان صحبت کنن در بخاطرشون، هر موقع دوست داشت. مجید جان اگه میشه به توییتر یا به اینستاگرام جمهوری بی خدایان یه پیغام بده، من یا یاسر به حساب پاسخ میدیم. حالا یه زمانی و ما برنامه هامون معمولا بسته است، تو برنامه های گفتاروردمون ما تا ماه سپتامبرمون آخر سپتامبر بسته است. حالا این بسط ببینیم به چه صورتی میتونیم تنظیم بکنیم که یه روز در خدمت باشیم، ببینیم که شما به چه صورته.
قربون شما حتما. بذاریم اسمش دیگه گفتاورد نباشه، بعد بذاریم دیگه خاطرات، بیان خاطرات مثلا. حالا بچه های دیگه هم اومدن تو، اومدن دیگه. حالا اونجوری فقط مثلا من نشم مل لغت میگم، اگه کسی هم دوست داشت مثلا گلن یا کسای دیگه که الان بچه همون بودن اسمشون دیگه یادم دوست داشتن، آره باشه. قربون شما، خیلی خدا حافظ.